یکی از مشکلاتی که عمده کاربرای کامپیوتر باش به طور روزانه دست و پنجه نرم میکنن همین مبحث در واقع کندی کامپیوتر و کندی ویندوز هست. همچنین این قضیه روی در واقع کندی اینترنت هم صدق میکنه که هممون در واقع از این موضوع گلایه داریم و بسیار ناراضی هستیم که کیفیت اینترنت توی کشورمون خوب نیست. اما باید بهتون بگم که یک سری راهکار خیلی ساده وجود داره که اگه ما بتونیم اونا رو انجام بدیم و رعایتشون بکنیم، هم موضوع کندی کامپیوتر و هم موضوع در واقع کندی اینترنتمون میتونه تا حد خوبی در واقع کنترل بشه و ما بتونیم یه تجربه نسبتا خوب، نمیگم حالا خیلی خوب و پرفکت، ولی یه تجربه نسبتا خوبی رو در حین کار کردن با کامپیوتر از لحاظ کندی، لگ و دیلی داشته باشیم و بتونیم مباحث رو در واقع تا حدی ازشون جلوگیری بکنیم. پس در ادامه ویدیو با من همراه باشید تا بهتون میگم که چطوری باید این مسائل رو بررسی بکنیم و چه تنظیماتی باید انجام بدیم که تجربه بهتری با کامپیوتر داشته باشیم. خب بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به چنل PC Tricks. اینجا کارگاه آموزشی کامپیوتر هست و در طی روز سعی میکنم پست‌ها و مطالبی رو جهت در واقع یادگیری و تجربه بهتر کار کردن با کامپیوتر رو در اختیارتون قرار بدم و قراره با هم دیگه بتونیم خیلی راحت تر با کامپیوتر کار بکنیم و از کار کردن با سیستم اون تجربه خوب و اون لذت کافی رو در واقع داشته باشیم و ببریم. خب قبل از اینکه بریم سراغ ادامه ویدیو و من موضوعات رو براتون توضیح بدم، توی پرانتز یه نکته کوچیکی رو بهتون یادآوری میکنم و بهتون میگم که اصلا این بحث کندی ویندوز و کندی سیستم از همون بعد به خرید کامپیوتر پیش میاد. یعنی یه چیز کاملا طبیعیه که از طرف مایکروسافت اصلا این در واقع این داستانا و این کندیا آورده میشه روی کامپیوترتون. پس فکر نکنید که حتما مثلا یه عامل خارجی، یک چیزی، یک ویروسی، یه اتفاقی باعث شده که کامپیوتر شما خوب کار نکنه. این موضوع بیشتر موقعی خودش رو در واقع در معرض دید قرار میده موقعی که سیستم شما سیستم این مقدار ضعیف‌تری هم باشه که اون لگ رو بیشتر احساس بکنید. ولی در کل من اینجا هم تا این روش‌ها رو بهتون بگم که بتونید تجربه بهتری رو موقع کار با کامپیوتر داشته باشید. مورد اول اینه که شما بیاید همون اول کار یک سری پروسس های اضافه و یک سری برنامه های اضافی توی پس زمینه رو جلوش رو بگیرید و کنترلش بکنید و نذارید که رم و سی پی یو تون رو درگیر بکنن. یک سری برنامه‌های مثل مایکروسافت تیمز اگه اشتباه نکنم یا یک سری برنامه‌های اضافی که خود کارخونه روی لپتاپ شما آورده رو باید جلوشو بگیرید. خب مورد اول چیه؟ مورد اول اینه که شما از منوی استارت ویندوز عبارت ms config رو تایپ بکنید. نگاه کنید، من یک بار دیگه بهتون توضیح میدم. ms مخفف مایکروسافت هست. کانفیگ رو هم که در ادامهش بزنید یعنی در واقع کانفیگ کردن برنامه‌های مایکروسافت حالا شما در نظر بگیرید. خب من اجراش میکنم. با هیچ کدوم از این تبا کاری نداریم فعلا. تبی که ما باش کار داریم تب سرویس ها هست. شما سرویسز رو میزنید، ببینید اینجا تمامی پروسس ها و تمامی برنامه هایی که توی بک‌گراند شما، منظور از بک‌گراند چیه؟ جاییه که دیده نمیشه از سمت کاربر، در واقع پشت قضیه، چیزی که ما داریم الان روش کار میکنیم و باش تعامل داریم توی پس زمینه، در واقع توی یک جایی که ما نمیبینیم اونجا داره پروسس ها انجام میشه و بدون اینکه ما بدونیم چیان داره رم و سی پی یو سیستم ما رو درگیر میکنه. خب ببینید، حالا شاید به خودتون بگید وای همه اینا رو من باید غیر فعال بکنم، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. بعضیاشون پروسس های حیاتی ویندوز هستین. به چه منظور حیاتی؟ یعنی اینکه مثلا اگه یکی از این گزینه ها رو من غیر فعال بکنم و ریست بکنم ممکنه ویندوز هم به درستی کار نکنه. پس اصلا کاری با پروسس های مایکروسافت نداریم. نگاه کنین نوع سرویس رو نوشته مثلا بیت لاکر درایو انکریپشن سرویس یا مثلا سرویس رمزگذاری درایو های بیت لاکر، حالا که مثلا مباحث امنیتی ویندوز هست. مثلا اگه من اینو بردارم و مجدد سیستم رو ریست بکنم دیگه نمیتونم رمزگذاری داشته باشم روی درایو هام. کاری با اینا ما نداریم. خب اکثرا اگه دقت کرده باشید نوشته مایکروسافت کورپوریشن
در واقع عرضه کرده این قابلیت ها رو. خب ما با پروسس های غیر از اینها کار داریم. ببینید شما یک تیک اینجا دارید به اسم hide all Microsoft Service، یعنی همه این سرویس هایی که مخصوص مایکروسافت هست رو برام فیلتر کن و نشون نده. وقتی که من این رو بزنم، پروسس های خود برنامه هایی که من نصب کردم روی سیستم رو بهم نشون میده. درسته؟ اینها گاهی کندی و لگ رو اعمال میکنه روی سیستم. بعضی از اینها، حالا بهتون میگم، بعضی از اینها جنبه خوردن اینترنت رو داره، یعنی واقعا اینترنت رو خیلی کند میکنه و لگ اینترنتی به وجود میاره. بعضیشون هم لگ سخت افزاری و لگ سیستمی به وجود میاره. تا حد ممکن چیزایی که به نظرتون نیاز نیست آن باشه رو آف بکنید. مثلا ادوب آکروبات آپدیت سرویس آپدیت ادوبی اکثرا تو همه سیستم ها PDF دیده میشه، فتوشاپ دیده میشه و با نصب برنامه‌های ادوبی یک ریز پروسس، در واقع یک پروسس خیلی کوچیکی اعمال میشه توی پس زمینه که عرض کردم ما نمیبینیمش و شروع میکنه مثلا به خوردن اینترنت. خب مثلا این رو من، این تیکش زده شده بود، من تیکش رو برداشتم. خب مثلا این برای فیلتر شکنم من مثلا میخوام اگه اینو بردارم موقعی که سیستم ریست بکنم فیلتر شکنم کار نمیکنه. ببینید اینتل ها و انویدیا ها و AMD ها رو همیشه نگه دارید، چون پروسس های حیاتی CPU و GPU شما هستن. پس از اینتل ها رد میشیم. خب مثلا یه نمونه دیگه SCP DSX سرویس، خب این مثلا برای تنظیم دسته بازی منه. خب مثلا من اینو نمیخوام، بدون اینم کار میکنه. بعضیشون هم تجربی هستن، باید ببینید کار میکنه یا کار نمیکنه بعد از اعمال این تغییرات. خب من اینو تیکشو برداشتم، حالا مثلا این EA خب باید باشه که بتونه مثلا EA کار بکنه. انویدیا ها رو نگه داشتم. نگاه بکنید یه چند تا پروسس داریم مربوط به گوگل کروم هست که اینا رو هیچ کدوم واقعا نیازی نیست که اصلا تیکش زده باشه. گوگل کروم همونطور که میبینید خیلی رم میخوره، خیلی رم رو درگیر میکنه. پس من این تیکا رو برمیدارم و علاوه بر اینکه رم میخوره آپدیت هم میکنه. پس توجه داشته باشید تیکاشو بردارید. خب پروسس های دیگه هم به همین شکل. اینتل ها رو من نگه داشتم، انویدیا ها رو نگه داشتم و گزینه‌هایی که اصلا نیاز نبوده رو من همه رو غیر فعال کردم و بعد از غیر فعال سازی اون پروسس هایی که نمیخواید اعمال بشه یه اپلای اوکی میزنید و بعدش یه کادر کوچیک براتون باز میشه. نگاه کنید الان من مثلا میگم یه دونه‌شو بزنم و اپلای اوکی بزنم، یه کادری برام باز میشه، مینویسه آقا میخواید این تنظیمات اعمال بشه؟ با اعمال شدن این تنظیمات نیازمند ریست شدن کامپیوترتون، یعنی کامپیوترتون باید ریست بشه، اون تنظیمات انجام بشه. شما حتما این ریستارت رو میزنید و بعد از ریست شدن مجدد تجربه بهتری رو از کار با کامپیوتر در واقع خواهید داشت. خب این یک مورد. مورد دوم چیه؟ مورد دوم منو استارت رو باز میکنید و عبارت استارتاپ رو سرچ میکنید. ببینید استارتاپ رو که سرچ بکنید یک گزینه براتون ظاهر میشه به نام استارتاپ اپس. خب استارتاپ اپس چه کار میکنه؟ یک سری برنامه‌هایی که فعلا در حال اجرا هست و شاید نیاز به اجرا نباشه رو شما میتونید اینجا مدیریت بکنید. مثلا این CCX پروسس رو ببینید، این باز مخصوص ادوبی. خب من نمیخوام، اینو غیر فعال کردم. اینو میخوام، اینو نمیخوام. این باز سلیقه‌ایه ولی اکثرا آف بکنید که سیستمتون بتونه یه نفس راحتی بکشه واقعا. این از این. مورد سوم چیه؟ منو استارت رو طبق معمول باز میکنید و میرید ران رو سرچ میکنید. خب ران رو که سرچ کردید یک پنجره کوچیکی اینجا براتون ظاهر میشه که یک سری کامند، یک سری فرمان ها رو میتونید اینجا وارد بکنید و یک سری کار رو انجام بشه. این یک فرمان هست به نام تمپ یعنی چی؟ تمپ به معنی موقتی هست، اشاره به فایل هایی روی سیستم عامل ویندوز میکنه که به صورت موقتی ایجاد میشن و در واقع کاربرد خاصی هم ندارن، میتونید هر از گاهی اونها رو پاک بکنید. خب تمپ رو که سرچ کردید اوکی رو زدید، یک سری فایل اینجا براتون پیدار میشه که هیچ کدوم اصلا نیاز نیست داشته باشی، اینا هر از گاهی شما پاک کنید. حجمشون هم اکثرا کمن ولی خب به هر حال ضرری نداره که این فایل ها رو هم
پاک بکنید هیچ اتفاق بدی روی سیستمتون نمیفته، خیالتون راحت باشه. نگاه کنید من الان چیکار میکنم؟ دیلیت میکنم اینا رو، دیلیت. خب حالا میگه یکیش نمیشه، دوتاش نمیشه، اصلا مهم نیست، بقیه رو پاک کرد. اونی که نمیشه رو من تیک اینو میزنم، اسکیپ میزنم که حالا مثلا باقی بمونه. این مثلا چیز خیلی مهمیه، نباید پاک بشه، یعنی خود سیستم عامل حواسش به این روند هست. خب مورد آخر هم گزینه‌ای نیست جز پراپرتیس درایو سیمون. ببینید روی درایو سیمون که ویندوز نصبه، هر از گاهی باید یک کلیناپی انجام بشه. کلیناپ به معنی پاکسازی فایل های هرز و موقتیه، یه چیزی مثل همون تمپی که الان بررسیش کردیم و اینو هر از گاهی باید پاک کنیم. ولی با درایو دیگه اصلا هیچ کاری نداشته باشید، فقط با درایو سی باید این فایل های هرز رو پاک بکنیم. نگاه کنید من رو درایو سی یک کلیک میکنم، بعدش رایت کلیک میکنم، پراپرتیز رو میزنم. اینجا مشخصه های هارد دیسک هم خود داره در واقع نشون میده. شما میره توی قسمت، اگه اشتباه نکنم تولز، بله نگاه کنید یه قسمت داره ارور چکینگ که مخصوص در واقع رفع ارورهای سیستمیه که اصلا نیاز نیست باش فعلا کار داشته باشیم. گزینه‌ای که ما باش کار داریم اپتیمایز اند دیفرگمنت درایو هست. ببینید دیفرگمنت کردن خودش یه مبحث پیچیده‌ایه که باید اگه علاقه من بودید من توی ویدیو مجزا راجع به این موضوع صحبت میکنم، ولی همینقدر بهتون توضیح بدم که هر از گاهی بعد از کار با کامپیوتر، یعنی مثلا بعد از 1 ماه 2 ماه، شما لازم دارید که درایوی که روش سیستم عامل ویندوز نصب شده رو یه بازسازی مجددی انجام بدید و از اون به هم ریختگی که در طی اون 1 یا 2 ماه و یا اون چند مدتی که کار کردید اون بازسازی رو انجام بده و مثل روز اولش بشه درایوتون. میگم مبحث یه مقدار پیچیده‌ایه ولی خب اصلا لازم نیست فعلا زوم بشیم روش. شما گزینه اپتیمایز رو که بزنید به خودش به طور اتوماتیک اپتیمایز و بهینه‌سازی رو روی درایو سی و در مجموع روی کامپیوترتون انجام میده. نگاه کنید من اپتیمایز رو بزنم، میگه روی کدوم درایوتون میخواید اپتیمایزیشن انجام بشه. من میگم رو درایو سی، کار با هیچ گزینه‌ای نداریم، اپتیمایز رو میزنم و اینجا داره در واقع عمل اپتیمایز کردن انجام میشه و خیلی هم راحت سریع انجام شد. یه بار دیگه من انجام میدم، الان انجام شد. ببینید خیلی سریع انجام شد و مورد خاصی رو هم در واقع پیدا نکرد و ما اینجا میتونیم گزینه کلوز رو بزنیم و این کار رو هم انجام داده باشیم. مرسی از اینکه تا اینجای ویدیو همراهیم کردید. اگه از این پست خوشتون اومده خوشحال میشم لایک بکنید و اگه از این دست محتوا و آموزش ها دوست دارید حتما بیننده کانال خودتون باشید و توی کامنت ها اگه نقطه نظر یا موضوع و یا مشکل کامپیوتری دارید بنویسید که من بتونم در واقع توی ویدیوهای بعدی راجبشون صحبت بکنم و آموزش بسازم. تا درود دیگر، بدرود.